بارمانهای خسته و تشنه که ما داریم سخت نیازمند این هستیم که آثارشان چاپ شه و به دسترس مردم قرار بدیم. اکنون یکی از شاعران بسیار با استعداد کشور ما خانم همیرا نکهت سگیرزاده به خوانش شعر می‌پردازند و به پیش از پیش می‌خواهیم با آگاهیتان برسانم در صورتی که دوستان عزیز و محترمی که در اینجا تشریف دارند سوال‌ها یا پرسش‌هایی داشته باشند به ارتباط شعر، به ارتباط زندگی و به ارتباط کار آفرینشی شاعران گرامی که امروز شعر می‌خوانند در آخر محفل البته می‌توانند با سوال‌های خود یا پرسش‌های خود مطرح کنند. چند دقیقه پیشتر به استاد بزرگوار توفیق یک مناجات خواندن و چیزهایی از خداوند و مناجات استدعا کردن که پرنها قلبای جامعی تمامی چیزها را در وجود عاشقان تشخیص داده کرد. اگر اجازه شما باشه قبل از اینکه به خوانش شعر خود شروع کنم این مناجات را خدمت شما می‌خوانم. ای بیادت تازه جان عاشقان، ای بیادت تازه جان عاشقان، زاب لطفت تر زبان عاشقان. از تو بر عالم فتاده سایه، خوب رویان را شده سرمایه. عاشقان افتاده آن سایه‌اند، عاشقان افتاده آن سایه‌اند، مانده در سودا از آن سرمایه‌اند. تازه لیلی سوز حسنت سر نزد، عشق او آتش به مجنون در نزد. تا لب شیرین نکردی چون شکر، آن دو عاشق را نشد خون جگر. تا نشد عذراز تو سیمین عذار، دیده وامق نشد سیما کار. گفتگوی حسن عشق از توست و بس، گفتگوی حسن و عشق از توست و بس. عاشق و مشروب نبود جست و کس. ای بپیشت حسن خوبان پرده ای، ای بپیشت حسن خوبان پرده ای، تو به پرده روی پنهان کرده ای. بس که روی خوب تو با پرده ساخت، پرده را از روی تو نتوان شناخت. تا به کی در پرده باشی پرده ساز، تا به کی در پرده باشی پرده ساز. عالم با نقش پرده عشق باز، بعد چون این پرده بکشایی ز پیش، خالی از پرده نمایی روی خویش. در تماشای خودم بی خود کنی، فارغ از تمیز نیک و بد کنی. عاشقی باشم و تو افروختر، دیده را از دیگران بردوختر. ای درتبار حقایق سیر تو، ای درتبار حقایق سیر تو، نیست در کار خلایق غیر تو. گرچه باشم ناظر از هر منظری، جز تو در عالم نبینم دیگری. جلوه‌گر در صورت عالم تویی، خرده‌دان در کسوت آدم تویی. در حریم تو تویی را بار نیست، روی اندک و بسیار نیست. تا چو آن گرد رمیده از دویی، این منم گویم خدایا یا تویی. با امید از دفت راه باید که باب مفتد شب شب اشراق شود با خبر آمدنت، شب شب اشراق شود با خبر آمدنت. روز صبحبال شود در سحر آمدنت. باغ غزلوار شود، سبزی کرار شود، بر تو سزاوار شود بر اثر آمدنت. ماه تو را ماه کشد، دیده تو را راه کشد،
تا به تفراد کشد شور و شریح آمدند. باز در آدر بدنم، باز در آدر بدنم، را گشا در سخنم، باز صدا کن که منم هم سفر آمدند. خانه پاییز بودم، آیت نوروز شدم، تا که نمودی و خودم من ثمر آمدند. تن همگی جان شده است از اثر آمدند، خانه غزل خوان شده است از خبر آمدند. مصرای از حافظ که میگه بیرون شده این ماه از ظلمات حیرت هم تقریبا مدت بیشتر از یک هفته ذهن من سخت به خود مشغول داشت، تا اینکه نوع و زخم خود به مکاشفه این مصرع پرداختم که تقدیم میکنم. آن پیر، آن پدر، آن یار، ایار، دردی کش غریب که مستانه می سرود، بیرون شده این ماه از ظلمات حیرتم، در ناکجای وادی حیرت به سامنش. دردا درید درد، من عاشق دمی که کشاند به حیرتم، مشتاق آن دمی که رساند به حیرتم، وانگه چنان به خویش مرا برکشد که من در انبساط لحظه معنی صدا شوم. آهنگ صد دیار مرا برکند سجا، جادوی صد ندا و فریادم آورد، صد میل صد نیاز پیراهن شکیب بر اندام من درد، با ناشیان نور و مهمانیم برد، در ذره ذره هستی من رخنگر شود، از هفت خانه بود و ویرانه هم برد، ویرانه را شکوه و فره سلطنت دهد، در ازدهام خویش ز خود بی خبر شوم، یک میل در تداوم من شعله برکشد، تا برد خب تا بردر انقاب و رها را رهی شوم، وانگاه در آستان نام تو فریاد برکشم، ای پی ای پدر بیرون شده نمای ظلمات حیرتم. خواب عشقی دیده است که چونین مست و دیدار بهار آمدد. من ندانم چه زمان بستر راحت فریاد و آوایم سوخت، وطن هر واژه کشرت تلخ و غریبانگی بود مرا آینه شد، و ندانم چه کسی خواهم سرود چه کسی زمزمه کرد که نگار آمده است. من ندانم چه زمان و دیاران صدا رویدم، می کنم حس اما که کسی شهر خاموش مرا و شکار آمده است. می گریزم از خویش، می رهم از خود بای، چه کسی گفت که یار آمده است، می روم مست به دیدار زمین که بهار آمده است. آشیانه بلندت را گزنده مباد، و قامت رسای نامت را شکسته مرستان، سیمار خیلی افثاله دیدینه های شام، جادوی فرد نسار بازوان باد که خواب را که دیوه ی غرور میکنند، سیمار خیلی افثاله دیدینه های شام، پروردگان خان همت تو جز در بلندی زیست نتوانند، به فرود آمدن را ندانند، از آشیانه تو تا کاشانه من فاصله است، دست به گشاق این فاصله را بردار، ذات پرورده تو ذات روشنایی است، آنگاه که بازوان روداور آدر می‌یابد، زال نام روشنایی است، آنگاه که دیدار روداور را خطر می‌کند، زال همچو عشق یک واقع است، آنگاه که عاشق است، زال راستای حوج است، منگاه که آستان عشق را سر فرود می آرد، زال پهلوانتر است، منگاه که در مرکه عشق ناتوانتر است. سیمار تو افسانه وار زیستن تاریخی، اما افسانه نیستی، در داشایان جایگاه تو دیگر کوهی برپا نایستاده است.
سیمار حیوای افسوس دیگر زال اسیر عشق دیریست ز مادر نزاده است. ما یک گریب دارم که دیر دیر میمود دیر دیر شیر میخوانم بسیار افتر شیر خواندن مرم دیر دیر خواست سپیداران خلقایی هوای بلند بودن من قامتهای روایشان در زمزمه‌های روشن باد شعرهای رهایی من روای سپیداران انحطاط لحظه‌های مسدوده است که تمامی شهر را به سکون خویش آگندند خان خواهم روزی تمامی شهر را به جشن گشایش لحظه‌ها در برج و باروی دیگر با آبروی شهر را در حجم لحظه های خواهم آوید که هر لبخند را فتح باغ باشند برویانند تبسم را چنانچون آیت برگردایی است در سبززار سبزه ای بودم در سپیدار سرایش سرودی بودم قامت با بلند باد را در قصدی بر توازش نسیم بودم آشیان من مهاجران کوچه آواز آشیان منند مهاجران وطن پرواز دوام هستی را آب در سکون پرشکوه آبشار می سراید و پرنده در فتح نور و عرش من شعرهای هستی را از پنجه های باد چنار می چینم و غوغای بودن خویش را در زمزمه های روشن باد می سراید برای اینکه اندکه تفریح شده باشد برای 15 دقیقه تفریح اعلام میکنیم و از حاضرین بسیار عزیز بگیرم خواهش میکنیم تا یک پیاله چای نوش جان بفرمایید. از که آمدین باز شعر میخوانیم. از سوی شما صورت گیرید به ما افتخار بخشید تا یک بار دیگر از شاعر گرامی امیدوار نکردست گیرزاده خواهش کنیم تا چند نمونه دیگر هم از آفریده های خود در خدمت شما بخوانم. بعد از شیر شیرین می شکارم شراب شیرین تن با خوشم سپاره ای آبی پندار من دیگه کن بغض مرا منصور اوج دار من همت کن تا صدای خویشتن را بشنوم در عروج انتهایت راوی اسرار من من تن حاجت و درگاه بلند نام تو خلوص استجابت در گشاد کار من خفته نامت در تن فریادهای خفته رفته ای تا ناکجای گرمی گفتار من شب حق گذشت یارا یاری تا بردمت ترک خوشیر کتاب و خم تبدار من در این فاصله کوتاه تفریح و دو نم گلایه برکنم گلایه اولی که چرا غزل کم خوندی و شعر نکنی گلایه دوم از خواه راستی بود شدیدن بالا تعلید آمیز که وقت رسال 361 من شعر میگفتم تو میگفتی شعر کلاسیک نگو شعر نگو به حال من شعر کلاسیک نمیگم خوش شعر کلاسیک پیلا نمیگی به اون خاطر میره من مسمیر و خاطر کسایی کلاسیک خوش دارم بوده چند تا شعر تازه و خاطر کار هستی ای نشسته در تقاطوهای نور ای نشسته در تقاطوهای نور همچه خوندر هست بودم در عبور
ریشه هایت در تن من مازگار، لحظه هایم از تندیس بهار، در نگاهم انتظارم شانده ای، در بسیط استرابم خانده ای، ای دوام هستیت تکرار من، ای صدای آبی پندار من، بی تو ای رویای من، رویای من، بی تو ای رویای من، رویای من، بی کسی جاریست در دنیای من، بی تو ای آبای سبز رودنم، من چیم؟ فرسایش و فرسودنم، بی تو بودن هجرت من از من است، هستی از خالی به خالی رفتن است، با تو بودن پایه های رستنم، در بهار چشم تو بشکفتنم، ای بها در لحظه هایم بیقرار، ای فشانده در نگاهم انتظار، با تو بودن جاودان خواهشم، در شکوه نام تو آرامشم، آهی در شب خشمال من، آتشی در داره این افجار من، دوزخ من در تن من خانه کن، دوزخ من در تن من خانه کن، خست فرگیز مرا ویرانه کن، قرار تنم در آرزود، آهوی چشمان من در جست و جود، از تو لبریزم تو هم من خود نیم، اشتیاق دیدنت را میزیم، ای نگاهم طالب حرمه نگار، رست شیرم در بلندای صدار، آشنای بیگریر دست من، ای چون نامی کوششی بر هست من، ای دوامی یادهایت مستنم، جاری پیوستن و بکسستنم، در فرار از خیش می رویم ز تو، در هجوم میل صدها جستجو، بیقرار رستن و روییدنم، ناشکیب دستهای چیدنم، ای ز تو در من ها صدها بهار، فصل روی شاد سبز بیقرار، بچه گویم ای همه غوغای من، ای عجین دردهای نای من، ناییم من تو همه آبای من، از تو آبی حجم بودنهای من، من تو را در حسد خود بکفتم، در وسیع نام تو بشکفتم، نام تو روی من آهم چون حسار، در حسار نام تو یادم قرار، ای وسیع آبی پرواز من، ای رهیل هجرت آواز من، بی تو بودن مرگ هرچه آفتاب، حلقه آغوش من را چون بگیم، با دوام با تو بودن بودنیم. مست بهارم تو دمیدی به تن من، که چون این مست بهارم، مزن آتش بقرارم، مزن آتش بقرارم، نه دل از عشق تو خالی، نه تن از جور تو حالی، تو چه خوابی چه خیالی، که ز تو زمزم سارم، تو مرا رویش نازی، تو طلوع شب رازی، تو مرا در ننوازی، به چی کارم به چی کارم، تو بلندای صدایی، نقش نبض دعایی، تو پر از وسوسه هایی، که چو باران ز تو بارم، نه ببندم نه رهایم، نه سکوتم نه صدایم، نه زمین از سرایم، کجا هست دیارم. وی چرا آخری با خود کار هستید؟ من نه در حواشی که در بطن حادثه ها رو میدم، ریشه هایم را هستد آب بود و قامتم قیامت دیگرگونه ای از تبار سرکشی و اسیان، من نه در حواشی که در متن حادثه ها بودم، آنگاه که تنهایی سرود دلگیر تمامی فصل های مسعود را برمغانم کرد، به سموم وحشت ماموره روشن روشنایی را سایبان میبست، من در متن حادثه ها بودم وقتی سرود لبهای زندگی را به دامی بود. و شعر
دستان بلند درهایش را برای عبور شاعر از بلبست گل نمی‌ساخت و خود در فصل انتحار امیدهای معصوم صمیمانه در می‌آمیخت. من در متن و حواشی بودم انگاه حادثه دستانش را از حاشیه تا متن می‌گسترد و عشق را به صلیب می‌کشید. من آوای مظلومم را می‌گریستم. سپاس فراوان به خانم همیران کرد سگیزاده. میخواهم به اطلاع شما برسانم که بر علاوه سرایش شعر، خانم همیران زن است دانشمند که در همین جودی ها رساله دکترای خود در ادبیات شناسی دفاع خواهند کرد. من مطمئن هستم که در تاریخ پربار ادبیات ما چراغ روشن دیگری افزود خواهد شد و ما نه تنها از شعر بسیار پرتراوت و پربار همیران کرد سگیرزاده بهرمند خواهیم شد، بلکه همچنان با آثار تحقیقی و پژوهشی این زن شاعر و دانشمند گرانمایه نیز سود خواهیم جست. با امید تندرستی و پیروزی های بیشتر خانم همیران، اکنون از شاعر بسیار جوان و بسیار گرامی احمد ضیا رفعت خواهش می کنیم تا به سرایش اشعار خود بپردازد. ندامت ما به دامان ریخته، نه همین عشق ندامت ما به دامان ریخته، بر سر عشق آبروی کفر و ایمان ریخته. کار تا با مستی افتاد از سبوی بیخودی، باده در پیمانه گبر و مسلمان ریخته. عالم تشویش سودا داشت، عالمی تشویش سودا داشت، انگامی که ما هر دو عالم سود را در پای تاوان ریختیم. میوه پر رنگ و بوی آن درخت دانشی که از کمال پختگی بی هیچ تکان ریختیم. قیمت گوهر شکست از بس که در پای بتان روز و شب از دیده مروارید غلطان ریختیم. تا ابد نمناک خواهد بود دیوار امید، تابنایش را ز بس با چشم گریان ریختیم. دانه لطف نرست از کشزار سینه، دانه لطف نرست از کشزار سینه، هر قدر در قلب مردم تخم احسان ریختیم. کار دل از تاری ناساز سامانه نیاد، هر ورنه از برای می فراوان ریختیم. از شهید عشق یاد هیچ کس گاه نکرد، از شهید عشق یاد هیچ کس گاه نکرد، خون خود رفعت عوض بر خاک هرمان ریختیم. عطر تنی که مشک ختن تازه می کند، عطر تنی که مشک ختن تازه می کند،
هر جلوهش هزار چمن تازه می کند. گل بحر یا کردن آن حسن دلپری صد بار با گلاب دهن تازه می کند. دولان ابن جوشی چنگیز را به شهر این روز آن دو چشم فتن تازه می کند. مجنون گذشت و خاطره عشق را هنوز آب و هوای دشت و دمن تازه می کند. هر لاله‌ای که پیش بفت بر مزار من داغ مرا میان کفن تازه می کند. بیمار را دوا و تن مرده را وسیل آواره را خیال وطن تازه می کند. یک شهر شور خفته بزم تراده را بار دیگر نوای کهن تازه می کند. از بس که در کلام حلاوت نمانده است بلبل سرود زاغ و زغن تازه می کند. بس که در کلام حلاوت نمانده است بلبل سرود زاغ و زغن تازه می کند. گر موج ترزبادی رفعت بود همین آخر گیاه خشک سخن تازه می کند. در مقامی که گدا را هم زر می بخشند بر عشاق قانون خون جگر می بخشند. قیمت عشق دو عالم زر و سیم است اندک، این متاع است که با نقد دیگر می بخشند. هر چه دادن می عشق بنوشید که باز نیست معلوم کجا که چقدر می بخشند. مزد غواص کسانی که گوهر پردازند چیزی آخر به من از دیده تر می بخشند. مستحق‌تر زمان امروز کسی نیست اگر تحفه درد به ارباب هنر می بخشند. آرزو مرد و بدل داغ غمش ماند. آره از پدر ارث چماند به پسر می بخشند. خوش بنوش لب خوبان مشو ای دل که این قوم هر زمان زهر به آداب دیگر می بخشند. بگذر از مردم این دور که پر می شکنند. رفعت امروز به کت بال اگر می بخشند. خود از تو به کسی کار ندارد. در غرب خود از تو به کسی کار ندارد. دیوانه سر صحبت هوشیار ندارد. جای قوت زمزمه عشق خموشی کیف و کم ما حاجت اظهار ندارد. هر گام جنون است زفریاد دورای این قافله جز ناله دیگر بار ندارد. بر هیچ غم راه دلم بسته نباشد این خانه ویران در دیوار ندارد. آن به که به ویرانه خود پاک بسازد آن کس که به کف اجرت معمار ندارد. با عشق ز اقبال خودی هست خبرها چون سیر کسی راه به خوصار ندارد. سررشته اجزار به دست و به فلک تاست.
سررشته عزار به دست و به فلک تاز آنجا که گذر صبح و زنار ندارد. سررشته عزار به دست و به فلک تاز آنجا که گذر صبح و زنار ندارد. خلوتگاه دل انجمنستان حضور است هرچند که هنگامه بسیار ندارد. رفعت بجز از طرز غزل کایق عشق است. رفعت بجز از طرز غزل کایق عشق است. چیزی به جهان لذت تکرار ندارد. ماییم و جنزار بیابان و دیگر هیچ. آبادی این گوشه ویران و دیگر هیچ. چندان که به تحقیق نظر باز نمودیم هیچ از تماشاگه امکان و دیگر هیچ. جان هیچ و جهان هیچ و عیان هیچ و نهان هیچ. هستیست در این هیچ نمایان و دیگر هیچ. از منطق و حکمت مطلب سر حقیقت نقشیست برای آیت و برهان و دیگر هیچ. دل هست تجلیگه انوار الهی. دل هست تجلیگه انوار الهی. خلق است در این آینه حیران و دیگر هیچ. از مدرسه بسیار مگوید که دیدیم. از مدرسه بسیار مگوید که دیدیم. کج بحثی و چند آدم نادان و دیگر هیچ. رفعت بود از خواب جنوب بی سربرگی. مای محمی چاک گریبان دیگر هیچ. یعنی که باقا می نکشم بزار بگیم. بار جهان به دوش کشیدن نداشتند. سیم و زرش به هیچ خریدن نداشتند. کردیم گوش قصه عالم تمام عمر داستان کهنه شنیدن نداشتند. خمخانه امید که دل بود ساقیش تجرعه برای چشیدن نداشتند. پیرا کنند بیهوده تعظیم زندگی. پیرا کنند بیهوده تعظیم زندگی. قد پیش پای عمر خمیدن نداشتند. غیر از تکام و همدم و کنج فراغت چیزی جهان برای گزیدن نداشتند. مزدور ظلم رم شده عمر روی عشق این شام تاس و دمیدن نداشتن. میرفت در قدم صفت حسن آدمی. میرفت در قدم صفت حسن آدمی. کردیم سر رمزش دیدن نداشتن. تکلیف نفس ماست به اندازه توان. اشاره با این کلمه را فرمودان است. تکلیف نفس ماست به اندازه توان. سودای در جامه دریدن نداشت است. بر رغم ذوق دشت تعین نمودن آهوی چشم میل چریدن نداشت است. یک گام بود از در دل تا به کوی دوست. یک گام بود از در دل تا به کوی دوست. حاجت به کوه و دشت بریدن نداشت است. از شاخسار عشق همین یک دل من است. مرغی که آرزوی پریدن نداشت است. رفعت رسانده است جنونم به عالم. رفعت رسانده است جنونم به عالم. که هیچ سوی راه رسیدن نداشت است. قدم از برای ما خوش است. زندگی درد است اگر غم از برای ما خوش است. با
هم زیستی جهان در دیده زیبا خوش است. ای آنچه هست اندر دیدگان ای جوست، ورنه در هر پرده گردد جلوگر، دنیا خوش است. داغ سودای محبت صد جنون هنگامه داشت، عالم شوریدگی با این همه غوغا خوش است. تا کجا بر عشق بازان خورده می باید گرفت، تا کجا بر عشق بازان خورده می باید گرفت، گر شما را نیز خوش این کار ما را خوش است. زندگی کیفی به یک حالت ندارد، می بنوش کندکی آلودگی هم با همه تقوا خوش است. از حریم عشق با خود میبری دل را کجا، این غزال وحشی اندر دامن صحرا خوش است. چند پرسندم چقدر اندر بر جانان خوشه، چند پرسندم چقدر اندر بر جانان خوشیم، آنقدر کان دلبر بیگانه و بیمار خوش است. هر سخن جای همی گویند دارد بحر خود، قصه زلف درازش در شب یلدا خوش است. شادمانید ای عزیزان گر شما برگرد هم دست بردارید از رفت که وی تنها خوش است. نبیند طرفت غرقه خون بی، قلبی که نشد جای تو از سینه برون بی، هر گل که کند پیش رخ از عشوه شود کام، سروی که کند پیش قدر جلوه ندون بی. زستادن تو بر لب جو آب روان خوش، بر کفت به هنگام خرام تو سکون بی. خوب از هر اندازه شود رنج هوس کم، خوب از هر اندازه شود رنج هوس کم، هر قدر بود درد سر عشق فزون بی. بر همزن دل، بر همزن خلوتگه اونس است تکبر، مغرور به بیرون در دوست زبون بی. ویرانه و مرغ است بی از بند طلایی، ویرانه و مرغ است بی از بند طلایی، زاد علم که نگذارد آزاد جنون بی. رفت نگذارد زکف خود هنر عشق، رفت نگذارد زکف خود هنر عشق، این شغل شریفانش از هر چه کنون بی. تو هر شام و سحر نتوان بود، درد خود پیش تو هر شام و سحر نتوان بود، غصه این است که این قصه دیگر نتوان بود. نشنیدم که ز عاشق شنوی شرح مراد، مختصر این که سخن بیش بکر نتوان بود. حال دل با تو خموشانه نمودم اظهار، نقطه عشق و آداب دیگر نتوان بود. بنموده یم عشق گرد میل شناس، دفرون بند که زنواج خطر نتوان بود. با کی این راست توان بود که در پرده دل، با کی این راست توان بود که در پرده دل، خبری هست آن را به جگر نتوان بود. ننگرد کس به خطا هم به من بی سر و پا، آکی غصه به ارباب نظر نتوان بود. در محیطی که زر و سیم بود مایه قدر، در محیطی که زر و سیم بود مایه قدر، رفت آنجا سخن از علم و هنر نتوان بود.
رفتیم و بماندیم وطن را، از کوی تو رفتیم و بماندیم وطن را، ماندیم برای تو وطن را و چمن را. رفتیم ولی تحفه عشق تو گرفته، یعنی که ببردیم به دل داغ مهن را. زیبا گذشتیم و نهادیم نوا باز، زیبا گذشتیم و نهادیم نوا باز، این مجدد قلبل برسانی زغن را. زنهار من فا و در از خانه که ای دوست، کردیم گل از گرگه خود دشت و زمن را. ما را نگذاری نفسی بی غم خوبان، ما را نگذاری نفسی بی غم خوبان، از دست تو کردیم دلا چا یخن را. میرم که از یاد رو از زمزمه عشق، میرفت که از یاد رو از زمزمه عشق، ما تازه نمودیم نواهای کهن را. از چاه تمنا نم آب زده بودیم، گر چرخ فلک نمی کرد رسن را. خیاط ازل بر همگی دوخت چو جامه، خیاط ازل بر همگی دوخت چو جامه، بر قامت خوشاق تو گوبری کفن را. رفت لب از اظهار ببستم بنشستم، رفت لب از اظهار ببستم بنشستم، کردم با همه سر دیگر بزن سخن را. اگر به خاطر بیاوریم که احمد ضیاء رفعت غزل‌های پرشور خود را در زمانی سروده که لباس سربازی بر تن داشته و همه روزه در خدمت سربازی مصروف بوده، آنگاه متوجه میشیم که دل آگاه شاعر اسیر بند لحظه نیست، بلکه در جاودانگی عشق سیر میکنه. ما امیدوار هستیم که این آتش سوزان در سینه احمد ضیاء رفعت همیشه جولان داشته باشه. و اکنون در بخش نقد از شاعر جوان و منشی بخش نقد و پژوهش های ادبی انجمن نویسندگان افغانستان دوشیزه ثریا واحدی خواهش میکنیم تا نقد خود را در مورد غزل‌های احمد ضیاء رفعت به خوانش بگیرند.